درست کرد به نام فروشنده واقعی و این قاعده فروشنده واقعی همونجور که حالا تو اسلاید دوستان من به شما نشون خواهم داد 8 خاصیت داره، 7 الی 8. این شخص باید همیشه آماده به جوابگویی باشه، این شخص همیشه باید آماده به کارشناسی باشه، آماده به سرویس باشه، همیشه باید پیگیر باشه. وقتی شما سرویس میدین دنبال کار رو بگیره ببینه شما چیکار کردین و آماده به جلسه باشه. نسبت به قیمت منطقه واقف باشه. اگر شما قیمت بالا گفتی بگه نه قیمت اینه، همکار شما پایین‌تر هم گفتن شما حالا همین قیمت هم روشون شما تشکر می‌کنیم. نسبت به دادن کمیسیون واقف باشه. یعنی اگر واقعا عجله داره و میخواد مکش بفروشه بدونه که باید بهای این کارو بده، شما بقیه رو بذارین کنار رو فایل ایشون کار بکنید. و اگر سازنده باشه از همه بهتره. پس این 8 مورد هم قاعده سزاره که ما به اصطلاح برای فروشنده واقعی به کار میبریم، ولی معروف شدهشون در زمان سزار بوده بهش میگن قاعده سزار. بعد از اون در 400 سال قبل ما میرسیم به روس‌ها آژانس‌های روسی که تازه شروع به کار کرده بودن، یعنی در زمان رومانوفا تازه شروع به کار کرده بودن، اینها یک اعتقاد خاصی داشتن. یعنی اون کارشناسی 4 مرحله‌ای رو به اصطلاح تحت عنوان ماتریوشکا به وجود آوردن و ماتریوشکا در اصل زبان روسی 4 تا عروسک چوبی که در شکم همدیگه است. ماتیو یعنی مادر و ماتریوشکا یعنی چند تا عروسک داخل چند تا مادر که در شکم همدیگه هستن و منظورشون کارشناسی 4 مرحله‌ایه. یعنی اونا میگن اگر شما در یک شهری در خارج از حوزه ارتباطی جهانی باشین که هیچ وسیله ارتباطی نداره، وسیله تبلیغی نداره و شما امکانی که حتی یه تابلو برای املاکت بزنی نداری، در چنین شرایطی شما باید بتونی کار املاک رو پیش ببری، یعنی فایلتو پیدا کنی و مشتریتو پیدا کنی. ولی از کجا؟ روس‌ها اعتقاد دارن که این کار فقط توسط کارشناسی 4 مرحله‌ای انجام میشه. یعنی طی کارشناسی 4 مرحله‌ای و فایلیابی و مصاحبه با شخص بازدیدنده و مصاحبه با مالک شما میتونین مشتری‌ها یا فایل‌های جدید رو به دست بیارین و از طریق همونها دوباره مشتری‌ها و فایل‌های بعدیتون رو بروز کنین و احیا کنید. خب شاید خیلی سخت باشه ولی ما مدل‌های کوچیک اینو می‌بینیم. مثلا توی پاساژهایی که تا سطح شهر هستن شما می‌بینید که تو اون پاساژ یه نفر هست دلال اون پاساژ، هر کی می‌خواد اجاره بده بفروشه به اون مراجعه می‌کنه و هر کی بخواد بخری اجاره بکنه میره سراغ همون شخص که اون شخص براش این کارو انجام بده. پس ما برای مدل‌های کوچیک ماتریوشکا رو ما داریم، خیلی سخته ولی واقعا کارآمده. یعنی واقعا کارایی داره، مخصوصا برای مکای لاکچری، کلنگی و مشارکت در ساخت خیلی میتونه برای شما جوابگو باشه. من در ادامه چند تا اصطلاح دیگر رو براتون توضیح خواهم داد. یکی از این اصطلاحات بالا بوده. خیلی از دوستان فکر میکنن که اگر تو کارشون بخوام موفق باشن حتما باید بالا بود بگیرن. ببینین بالا بود علاوه قانون تدلیس به حساب میاد، چون شما به اساس ناآگاهی طرف مقابلت ملک گرونتر به طرف میفروشی و بعد میای از فروشنده یه پولی دریافت میکنی و از طریق لحاظ شرعی هم غلطه. چرا؟ چون لحاظ شرعی چون عنصر آگاهی وجود نداره تو بیع، اون بیع حرامه. یعنی تو خریدار و فروشنده باید در مورد قیمت آگاه باشن این عمل انجام بدن و لحاظ قانون هم بهش میگن تدلیس و تا 6 ماه زندان داره، حتی جواز طرف باطل میشه و تخلف صنفی به حساب میاد و در خارج از ایران هم باز یه جرم به حساب میاد. ولی شاید شما به ما بگین که آقا ما از طریق کمیسیون که نمیتونیم خیلی پول به دست بیاریم. بله، ولی اووره که درست قانونیه و شما میتونید مرتب اینو تکرار کنید. تو بحث گرفتن بالا بود شاید سالی 1-2 بار این کارو بتونید بکنید، ولی برای بحث اوور میتونید هر هفته و هر ماه این بحث رو تکرار کنید. اوور حالا چیه؟ اوور یعنی که یه ملکی که 100 قیمتش شما میره برای خریدار 70 یا 80 میگیره و کمیسیون بیشتری داشت دریافت میکنه. اینجا مالک قیمتشو بلده و خریدار هم قیمتو میشناسه و میدونه شما براش قیمت پایینتری خرید میکنه و با رضایت به شما این پولو پرداخت میکنه. ولی تو بالا بود یه ملکی که 100 یا یک فرض بکنید یه کالای تو بازاره که تاجرای بازار 6 ماهه دارن اینو خرید میکنن 90 و 100 میفروشن. حالا اون یه نفر پیدا میشه میگه آقا یه کانتینر از این جنس برای من بفروش 120، اگه فروختی 10 تومن به تو بالا بود میدم. خب اگر هم شما این کارو بتونی بکنی اون کسی که خریده مال باخته است، چون اون میتونه با چک 6 ماه 90 بخره ولی اومده نقدی 120 خریده و هم معامله باطله، هم کار حرومی کردین، هم کار غیر قانونی. بالا بود در اصل شدنی نیست. اگرم بشه بر اساس ناآگاهی مشتری، یه کاریه که تقریبا میشه گفت با تقلب و
با ترفند و حیله انجام شده که اصطلاحاً بهش میگن تدلیس. پس بنابراین ما باید به سمت اوبر حرکت کنیم، نه بالا.